اول ورځ ده. خو دین روز ما شما باز باید میگم که در کنترل پنل مکمل ستینگ صحیح است. ویندوز است، کنترل پنل مغز کامپیوتر است. فهمیدی؟ ما شما گفتم که از کنترل پنل یک چیز چطور هاید میکنی، یا امو یک چیز چطور میبانی، یا دو چیز چطور میبانی، آیتم میبانی. باز ایرم گفتم که مکمل چیزا را مکمل چطور گم میکنی. ایرم گفتم که کنترل پنل چطور چی میکنی، بند میکنی. صحیح؟ آفرین. ما باز اینجا باز برات میگم جی پی ایدیت، توسط جی پی ایدیت ما شما سر کامپیوتر خود چی کار میتونیم، پالیسی را تطبیق کار میتونیم. فهمیدی؟ سه ما همین جمع میم صحیح. این جمع رو مشتمل کنم جی پی ایدیت رو مشتمل کنم، دات ام اس سی رو مشتمل کنم. صحیح است. دات ام اس سی رو مشتمل کردم و این را ما کلان میکنم و همین جمع ادمنستریتور تمپلیتس. صحیح است. و همین جمع میم ویندوز کامپلیمنت، دا ویندوز کامپلیمنت و همین جمع ویندوز اکسپلورر. اینجا پیدا دا اگر کسی ویندوز آپ باشه اونجا ویندوز اکسپلورر است. استاپ کامپیوتر که ویندوز اکسپلورر ده. اگر کسی ویندوز دا باشه فایل اکسپلورر. صحیح. فایل اکسپلورر کلیک کو و همینجا بیا اینجا ما کلیک میکنم، ایره کلیک میکنم. اینجا زیاد درس است. خوب فهمیدی؟ اینجا کلیک میکنم، مثلا یک نفر میاد. صحیح است. this PC دا this PC دبل کلیک میکنه. اینجا ما میم اینجا دبل کلیک میکنم. وقتی که دبل کلیک کرد مکمل درایو ما باز میشه. چی باز میشه؟ ما میگم سر امین نفر یا امین ایرا ما پاسورد دادیم. خب 1 2 3 4 5 یا آسان پاسورد درس میاد کنترل نفر کلیک میکنه این درایو هم باز میشه. باز میشه یا باز نمیشه؟ ما علی چی میگم؟ ما میگم سر امی یک پالیسی ده دبل کلیک کو. وقتی که دبل کلیک کردی همینجا بیا ای باز نمیشه. چرا باز نمیشه؟ ای را انتخاب کو. وقتی که ای را انتخاب کردی باز همینجا بیا میگم در کامپیوتر ما کدام درایو کار نکنه. الا خواب شدین؟ چرا کدام درایو کار نکنه؟ آفرین. سر درایو دی پالیسی را چی کاریم؟ آفرین. ای را اپلای کو، باز ای را اوکی کو. وقتی که ای را اوکی کردی باز همینجا بیا ای را کلوز کو. باز همینجا بیا ای را ریفرش کو. ریفرش مطلب آفرین تازه کو. ای را تازه کردم و همین جمع بس یک تازه صحیح است. صحیح است. صحیح. حالی ما میم کجا میم؟ this PC دا this PC همین الا اینو باز شد. چرا؟ آفرین. میگه ای را تو اکسس کردن نمیتونی. صحیح است. سرامی ما چی کردم؟ پالیسی را تطبیق کردم. حالا یک نفر که کلیک میکنه مثلا در خانه می کامپیوتر از اون نفر فکر میکنه والا این درایو وایرس داره یا ای داره یا او داره. صحیح است. فهمیدی؟ مشکل اگر پاسورد باتی مخفا میشه. چیزایی که بیادر ماز در خانه است این پاسورد داره. صحیح است. این تو پالیسی نفهمیدی؟ حالا ما میم پس همینجا ما میم اینجا رو مشتا میکنم جی پی ایدیت رو مشتا کو، دات ام اس سی رو مشتا کو. این را انتر کو. وقتی که این را انتر کردیم ما باز برایت میگم ای چی ای از نتورک مربوط است. مثلا ای کامپیوتر ماست. صحیح است. کامپیوتر ماست ما میگم در این پالیسی باشه، در کلاینت هم این پالیسی باشه. صحیح است. سی ای تی باز درس است اخیر ما. پس همینجا بیا ادمنستریتور تمپلیتس، در ادمنستریتور تمپلیت ویندوز کامپلیمنت شاباش آفرین. در ویندوز کامپلیمنت صحیح ما همینجا ما میم کجا میم فایل اکسپلورر کلیک کو. وقتی که ایرا کلیک کردی باز همینجا زیاد چیزا است، فقط امی پی مطلب پریونت اکسس مطلب دسترسی. صحیح. ایرا کلیک کو. وقتی که ایرا کلیک نات کانفیگر امی پالیسی را چی کو؟ آفرین. صحیح. فقط ایرا اپلای اوکی ایرا بسته نمیکنم که باز اینجا کی میره. دبل کلیک کو پالیسی شد خراب شد. نفهمیدی؟ ما حالی چی میگم؟ ما میگم ای تو کار میکنم که صحیح است. اینجا مکمل دا دیت ما میگم دا کدام درایو صحیح است، دا سی درایو. سری کدام درایو؟ سی درایو. صحیح است. ایرا اوکی کو. وقتی که اوکی کردی باز همینجا بیا مثلا دا سی درایو کپی از ویندوز می باشه.
کوشش کنین دمی سی ड्राइव سر دسکتاپ سر اسکرین یا مربوطی داکومنت مای داکومنت باشه یا دانلود باشه اینجا چیزا را ذخیره نکنید. چرا ذخیره نکنید؟ اگر صبح ان کیس ویندوز تو خراب شد، ویندوز 7 باشه دا باشه کلش از بین میره. صحیح؟ نو کوشش کنید که در ड्राइवर را ذخیره کنید. صحیح؟ فهمیدی؟ باز یک نفر مثلا در وزارت کار میکنه میگه من نمیفهمیدم در وزارت خو زیاد سابقه مردم است نه و تکنولوژی خو نمیفهمم فقط تایپینگ است یاد دارم و پرینت کو دیگه. صحیح؟ فهمیدی؟ او میگه من نمیفهمم ما یک 5 مکتوبه دا سر دسکتاپ زیاتر مردم سر دسکتاپ چیزا را ذخیره میکنن. خوب باز ویندوز خراب میشه. باز ما و شما بخیر از او هم یک درس میخوانیم که این نفر سر دسکتاپ چی کاره سیو کاره ویندوز یکدم کراب شد. کراب مطلب فقط سیاه پرده آمد صحیح دیگه پیش کامپیوتر نمیره. باز ما شما از طریق سافت‌ویر چی میشه داخل میشه مکمل مواد از چی میکنیم مکمل موادش در ड्राइव کاپی میکنیم در ایکس بی باز به این نفر اینستالیشن میکنیم. نفهمیدین؟ صحیح است؟ مشکل خو نیست دی. خب عالمم د سی ड्राइव مکمل د سی ड्राइव چرا بند کنیم؟ به این خاطر بند کنیم صحیح د سی ड्राइव مکمل ویندوز است. صحیح؟ اونجا ویندوز فولدر است دیگه چیزا است. باز ما شما یک درس میخوانیم از اگر کسی ویندوز یک نفر خلاص میکنه د سی ड्राइव یک فولدر است اون را دیلیت کنه مکمل ویندوزش خراب است. فامیلی کامپیوتر چالان می باشه وقتی که این نفر رفت از اتاق رفت این نفر مجبور است که کامپیوتر را شت داون کنه. صحیح است؟ فامیلی ویندوز از اون نفر چی میشه خراب میشه. باز این نفر دوباره اینستالیشن کنه. صحیح؟ کوئی هزاری کارا خوب نیست. صحیح؟ پس همینجا بیا ای را کلیک میکنم. صحیح؟ ما میگم همینجا بیا نات کانفیگر. صحیح؟ وقتی که نات کانفیگر کلیک کردی ای را اپلای کن. صحیح؟ آفرین. پس چی شد؟ سی ड्राइव صحیح شد. اگر ما بیایم میگم نه صحیح است مکمل ریستریکت چی شوه؟ بند شوه. ریستریکت all drives means طول تمام. صحیح؟ ای را اپلای کو اوکی کو. وقتی که اوکی کردی باز همینجا بیا ای را کلوز کو. وقتی که کلوز کردی همینجا بیا دیس پیسی کلیک کو. در دیس پیسی ای ड्राइव هم بند شد و همینجا بیا ای ड्राइव هم بند شد و همینجا بیا ای ड्राइव هم بند شد. نفر از بازار صحیح است سی دی میاره. صحیح؟ سی دی روم هم باز نمیشه. نفر میاد فلش میاندازه میگه بیا زود کامپیوتر کار کردن نمیتونم بیا تو همین فلش هم باز کار نمیکنه. مثلا اگر اینجا کدام فولدر باشه صحیح است حالا ما اینجا فولدر رایت کلیک میکنم باشه این فولدر ای است کلیک میکنم این فولدر هم باز نمیشه. این چیز هم در کامپیوتر کار کردن نمیتونه. نفهمیدیم؟ فقط سیل کنه. صحیح است؟ مشکل خو نیست. پس همینجا بیا پس همینجا کلیک میکنم ای را کلیک کن و همینجا بیا نات کانفیگر کلیک کن ای را اپلای کلیک کن اوکی کلیک کن و همینجا بیا ای را یک ریفرش کلیک کن. پس چی شد؟ پس صحیح شد. نفهمیدین؟ مشکل؟ خب ای را ریفرش میکنم پس چی شد؟ پس صحیح شد. خب دیگه مثلا ما و شما دو رقم هایت دارم. یکی ما و شما پاسورد درس باز میآید درسش صحیح است. یکی ما و شما هایت داریم. هایت مثلا امی صحیح است راستن ما امی دیس پی سی کلیک ای ड्राइव کلیک میکنم امی معلوم میشه نمیشه. ما میخوایم امی را هایت کنم. این سیمپل طریقه رایت کلیک کو چی را انتخاب میکنم منیج. وقتی که منیج انتخاب کردی باز امین جمع میں صحیح است امین جبیا ڈیسک مینجمنٹ کجا میں آفرین دا ڈیسک مینجمنٹ کی وقت کی ڈیسک مینجمنٹ کلک کری کدام ایرا ہائیڈ میں کرنے صحیح است فارمیٹ نہ کلین فارمیٹ مطلب کلیش فارمیٹ میں آف چینج فقط ایرا ریموو کو ایرا یس کو وقت کی ریاس کری فقط امو کلک یوزر صحیح است ایرا یک ریفرش کو ریفرش چرا پنهان نشد همین جمع میں پس رائٹ کلک کو مانیج صحیح است و ڈیسک مینجمنٹ انتخاب میں کرم صحیح مثلا اے ڈی صحیح ایرا ریموو کو یس کو صحیح است فامیل ایرا پنهان میں کرم صحیح ریموو کو ایرا یس کو بزور علی پنهان کرم بی the computer drive as would drive فهمیدی پورا پس پیدا میکنه پس همین جب پس رایت کلیک کو مانیج ایرا انتخاب کو ایڈ کو صحیح ایرا اوکی کو
صحیح. باز همینجا بیا رایت کلیک کن، ایره ارد کن. خوی یک نفر میفهمه چی میفهمه؟ میفهمه که این نفر مثلا دا یو نفر پوهیږي، مطلب ما داسې وکړو ته بیرته را پیدا کې. بیا یو درس راځي زم چې دلته څنګه یک درس میاد اینجا که کلیک کنه، اینجا از نفر پاسورد پرسان کنه که تو پاسورد این نفر یاد داری که تو در می سیتینگ دست میزنی. من میگم نه این تو یک کار میکنم. همینجا بیا کجا میایم؟ آفرین سرچ یا رن. صحیح است. یک کاتیکاسی ویندوز 7 باشه اونجا سرچ هم است رن هم است. صحیح است. فهمیدی؟ اینجا ما میایم اینجا نمشته کو جی پی ایدیت نمشته کو دات ام سی نمشته کو ایره انتر کو. وقتی که ایره انتر کردی ایره کلان کو. صحیح است. و همینجا ما میایم کجا میایم؟ کوم ځای ته ځو؟ وده شوې کوم ځای ته ځم؟ اډمنسټریټیو ټمپلیټ زړه مو وه یادېږي ښه. صحیح ده. بیا کوم ځای ته ځم؟ آفر بیا کوم ځای ته ځم؟ کوم فایل ایکسپلور دا څه شو دا دی؟ صحیح. او بیا کوم ځای ته ځم؟ صحیح ده. دې ځای ته ځم. hide specific control panel نه څه شی hide the specific drive in my computer. صحیح. په دې باندې داسې کلیک کړه او دلته راشه چیش ته راشه کنټرول میخوای که مکمل درایو را پنهان کنی. مکمل نسی باز میشه، هیچ چیز هم باز نمیشه. نفهمیدید؟ صحیح است. من میگم فقط کدام درایو؟ دی درایو. و ایره اپلای کو اوکی کو. صحیح است. باید یک دفعه ریفرش کنین. خب ما شما خوب طریقه ای است اگر ای در کامپیوتر شما کار نکرد. صحیح است. ای کار نکرد در اینجا خو کار کرد. صحیح. دی درایو است نیست. اگر در کامپیوتر شما ان کیس کار نکنه باید کامپیوتر you must restart your computer. باید کامپیوتر خود چی کنید؟ ریستارت کنید. وقتی که ریستارت کنید اون نمی باشه اینجا کار کرد. صحیح. در کامپیوتر شما شاید کار نکنه. صحیح است. فهمیدید که ریم کم باشه باز ریستارت کنید که او عملیات چی شود اجرا شود. صحیح است. مشکل خو نیست. او را جی پی اپدیت نکرده څنګه هغه او خیر است. او را میخوانم با توسط اون میشه. صحیح است. مشکل نیست. فهمیدین؟ خب ما شما او درس به این خاطر با سویه درس با شما میتم. صحیح. خب ما همینجا ما میم پس همینجا بیا جی پی ایدیت نمشته کو دات ام سی نمشته کو دات ام سی نمشته کردم. صحیح. او را میخوام که پس بیارم. صحیح. ایره کلیک کو و همینجا بیا کجا میم فایل کجاست؟ فایل اکسپلورر. صحیح. اینجا یک نفر چل میکنه تو پورا هاید کردی نه. او کدام درایو بود؟ اینجا می ویندو کی پلاس آر رانه. صحیح که ای تو فهمیده نفر است. درایو باز نشد. باشه نه تکنیک کرد چل کرد. ای کو ای چیزش است دی دو نقطه تقسیم علامه انتر کرد درایو باز شد. باز به چی میکنه؟ به ای باز تو میگه که تو تکنیکا سری میکنه. باز همینجا بیا پی چی شد؟ همینجا بیا صحیح است. پی و همینجا ساری و همینجا پی صحیح و ایره انتخاب کو و همینجا بیا ایره دی کو. ایره کی دی کردی هم هاید کردی هم ایره را سرش بسته کردی. همینجا بیا هم هاید است هم رایس بسته است. صحیح است. فهمیده؟ پس همینجا بیا اول خو ایره جور کن. صحیح. باز همینجا بیا باز بالا او را جور کن. صحیح است. و همینجا بیا چی؟ hide specific ایره کلیک کن و not configure کلیک کن و اپلای کن اوکی کن. صحیح. چی شد؟ پس آمد. اگر میخوای که مکمل درایو را چی کنی همینجا بیا ایره انتخاب کن. ایره که اپلای کردی مکمل درایو چی می باشه؟ آفرین. هر چیز چی است؟ هاید است. فهمیدید؟ خب بازی را در خانه شما کار کنید. صحیح. و ایره اپلای میکنم اوکی میکنم. صحیح. او چی شد؟ پس چی شد؟ جور شد. مشکل بس است. وای دې ریکارډ مې نه ولګول. دې ریکارډ هم نه شو. شنو ریکارډ هم نه ولګولې تاسو مونږ نه وینم. بند